سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید. خوش آمدید به چانلمان English with شمس رحمان صافی. خب شاگردان عزیز، ما در این سلسله از ویدیوها درباره pronouns یا ضمایر Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی را می‌آموزیم. قبل از این که درس آغاز کنیم، اگر تا حال چانل ما را سابسکرایب نکردین، چانل ما را سابسکرایب کنین و علامت زنگوله را فشار بدین تا ویدیوهای بعدی من که درباره اقسام دیگر pronouns یا ضمایر می باشد را از دست ندهید. خب بیاین که درس امروز را آغاز کنیم. درس امروز درباره Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی می باشد. Distributive Pronouns، ضمایر توزیعی. They refer to each member of a group separately or individually. در لسان انگلیسی ما میتونیم Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی استفاده کنیم تا درباره هر عضوی از یک گروه به طور جداگانه صحبت کنیم. شما یک گروه از اشخاص داریم، یک گروه از اشیا داریم. میخواین درباره هر عضوی از گروه جداگانه صحبت کنین، شما میتونین Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی استفاده کنین. چون گفتیم they refer to each member of a group separately or individually. ما میتونیم Distributive Pronouns ضمایر توزیعی استفاده کنیم تا درباره هر عضوی از یک گروه به طور جداگانه صحبت کنیم. گفتیم یک گروه از اشخاص داریم، یک گروه از اشیا داریم، میخوایم درباره هر شخص، درباره هر شی به طور انفرادی، به طور جداگانه صحبت کنیم. ما میتونیم Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی استفاده کنیم. به طور مثال I bought 10 markers. من 10 دانه مارکر خریدم. Each is expensive. هر یکی از مارکرها قیمتی است. خب در اینجا گفتیم I bought 10 markers. ما یک گروه از markers یا مارکرها داریم. در اینجا ما درباره 10 مارکر صحبت کردیم. حالا میخوایم درباره امی گروهی که 10 دانه مارکر هستش درباره هر مارکر به طور جداگانه صحبت کنیم، به طور انفرادی صحبت کنیم. میگیم each is expensive. هر یکیش قیمتی است. هر یکی از مارکرها در این گروه قیمتی است. درباره هر مارکر ما به طور جداگانه صحبت کردیم و در اینجا ما each استفاده کردیم که each یک distributive pronoun یا ضمیر توزیعی است و ما میتونیم distributive pronoun ضمایر توزیعی را به خاطر هر عضو از یک گروه که به طور جداگانه یا به طور انفرادی دربارشون صحبت کنیم استفاده کنیم. در اینجا گفتیم I bought 10 markers. من 10 دانه مارکر خریدم. حالا میخوایم درباره هر مارکر جداگانه صحبت کنم. میگم each is expensive. هر یکی از این مارکرها چی است؟ قیمتی است. در اینجا each یک distributive pronoun است. یا در مثال بعدی میگیم each of the students passed the exam. هر یکی از شاگردان امتحان را سپری کردند. خب در اینجا ما گروه از شاگردان داریم، گروه از اشخاص داریم. میخوایم درباره هر شاگرد به طور جداگانه صحبت کنیم. میخوایم درباره هر شخص به طور جداگانه صحبت کنیم. میگیم each of the students passed the exam. هر یکی از شاگردان امتحان را سپری کردند. هر یکی از شاگردان امتحان را سپری کردند. ما در اینجا درباره هر یکی از شاگردان در گروه صحبت کردیم، یعنی درباره هر شاگرد به طور جداگانه صحبت کردیم و در اینجا each یک distributive pronoun ضمیر توزیعی است و ما گفتیم که distributive pronouns ضمایر توزیعی they refer to each member of a group separately or individually. اینا به خاطر استفاده میشن تا درباره هر عضو از یک گروه به طور انفرادی یا به طور جداگانه صحبت کنیم. هر زمانی که شما یک گروه از اشخاص دارین، میخواین درباره هر شخص به طور جداگانه صحبت کنیم. یک گروه از اشیا دارین، میخواین درباره هر شی به طور جداگانه صحبت کنین. شما میتونین Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی استفاده کنین. چون در اینجا گفتیم I bought 10 markers. در اینجا گروه ما چی است؟ 10 markers. و ما میخوایم کال درباره هر یکی از مارکرها به طور جداگانه صحبت کنیم. میگیم each is expensive. هر یکی از این مارکرها قیمتی است. هر یکشون چی است؟ قیمتی است. در اینجا each استفاده کردیم و درباره هر یکی از این مارکرها به طور جداگانه صحبت کردیم. یا میگیم each of the students passed the exam. هر یکی از شاگردان امتحان را سپری کردند. در اینجا the students گروپ ماست. The students گروپ ماست.
و در اینجا میخوایم درباره students، درباره شاگردا به طور individual یا به طور separately صحبت کنیم. ما میگیم each of the students passed the exam. هر یکی از شاگردا امتحان را سپری کردن. و در اینجا each یک distributive pronoun، ضمیر توزیعی است که درباره هر شاگرد به طور جداگانه صحبت میکنه. خب میتونیم بگوییم که distributive pronouns، ضمایر توزیعی، به خاطر استفاده میشن تا ما درباره هر عضو یک گروه به طور جداگانه صحبت کنیم. ما گروه از اشخاص داریم، گروه از اشیا داریم، بیشتر از یک دانه، یک گروه از مردم، یک گروه از اشیا. میخوایم درباره هر شی، درباره هر شخص به طور separately یا individually، انفرادی یا هم به طور جداگانه صحبت کنیم. ما میتونیم distributive pronouns، ضمایر توزیعی استفاده کنیم. حالا بیاین که بدانیم امی distributive pronouns یا ضمایر توزیعی کدام ها هستند و چطور میتونیم اینا را درباره اشخاص به طور جداگانه یا انفرادی استفاده کنیم. در لسان انگلیسی ما 4 دانه distributive pronouns یا ضمایر توزیعی داریم که عبارتن از each، every، either، neither. خب each هر یک معنا میده. each هر یک، every هر یک. each و every هر دویش هر یک معنا میده. either هر یک از دوتا، یک از دوتا. neither هیچ یک از دوتا. either میتونه either همچنان پرونانس شود. either هر دو تلفظ درست است. neither neither میتونیم بگوییم either، میتونیم بگوییم either، میتونیم بگوییم neither، میتونیم بگوییم neither. خب each و every هر دویش یک معنا میده، هر یک. either یک از دو، یعنی ما یک گروپ دوتایی داریم فقط یکیش. neither هیچ کدام از دوتا، یعنی یک گروپ دوتایی داریم، یک گروپ دو شخص، یک گروپ دو شی داریم، یکی هم از اونا نه، هیچ کدامشان. each، every، either، neither اینا distributive pronouns، ضمایر توزیعی هستند. خب اینا را استفاده میکنیم تا درباره اشخاص و اشیا در یک گروپ به طور جداگانه صحبت کنیم. به طور مثال میگیم each of the students received a certificate. هر یکی از شاگردان چی کردن؟ یک سرتیفیکت به دست آوردن. در اینجا ما each استفاده میکنیم و درباره شاگردان به طور جداگانه صحبت میکنیم. each of the students received a certificate. هر یکی از شاگردان یک سرتیفیکت به دست آوردن. neither of the brothers was able to attend the party. هیچ یکی از برادرها قابل به این نبودن که در محفل اشتراک کنند. در اینجا ما neither استفاده کردیم تا درباره دو برادر صحبت کنیم که هیچ یکشان نتونستن به محفل بیاین. neither در اینجا یک ضمیر توزیعی است. یا میگیم either of the candidates would be a good choice. در اینجا either یک ضمیر توزیعی است. پس در لسان انگلیسی each، every، either و neither اینا ضمایر توزیعی هستند و به خاطر که درباره یک شخص یا یک شی به طور انفرادی یا به طور جداگانه در یک گروپ صحبت کنیم استفاده میشن. حالا بیاین دو نکته بسیار مهم را درباره distributive pronouns یا ضمایر توزیعی بیاموزیم. نکته اول، they are used with singular verbs. به خاطر داشته باشین که distributive pronouns each، every، either، neither همیشه با singular verbs افعال مفرد استفاده میشن. They are used with singular verbs. امی distributive pronouns یا ضمایر توزیعی همیشه با افعال مفرد استفاده میشن. به این منظور زمانی که یکی از اینا را استفاده میکنیم باید فعل ما singular یا مفرد باشه. به طور مثال میگیم each of the pens works well. خب در اینجا ما each استفاده کردیم من حیث ضمیر توزیعی خود و در اینجا ورب که استفاده کردیم این ورب ما works است که یک ورب مفرد است. به خاطر داشته باشین هر زمانی که شما ضمایر توزیعی استفاده میکنین each، every، either و neither استفاده میکنین
فعلی که با اینا میآید، وربی که با اینا میآید باید singular یا مفرد باشه. در اینجا گفتیم each of the pens works well. هر یکی از قلم ها خوب کار میکنه. چرا فعل در اینجا singular مفرده؟ چون ما درباره هر عضوی از گروه به طور جداگانه صحبت میکنیم، به طور انفرادی صحبت میکنیم. به دلیل ما باید یک singular verb، یک فعل مفرد استفاده کنیم. نکته دوم، they can specify a group with the preposition of. خب به خاطر داشته باشین که بعض وقتا ما میتونیم preposition of با distributive pronouns ضمایر توزیعی استفاده کنیم و یک گروپ مشخص بسازیم. شما میخواین یک گروپ از اشخاص، یک گروپ از اشیا را مشخص بسازین، شما میتونین آو با یک فریز، با یک عبارت استفاده کنین و درباره گروپ مشخص از اشخاص یا اشیا صحبت کنین. و یک نکته دیگه در اینجا باید داشته باشیم که میتونیم آو فریز از بین ببریم. امی آو با فریزی که میآید بعض وقتایی را میتونیم دیلیت کنیم، بعض وقتایی را استفاده نکنیم. اگر میخواین درباره گروپ از اشخاص یا گروپ از اشیاء مشخص صحبت کنین یا اینا رو مشخص کنین، شما میتونین آفرز استفاده کنین. و اگر نمیخواین مشخص کنین، شما میتونین آفرز از بین برین، چون میتونیم آفرز از بین بریم. به طور مثال میگیم neither of the girls was able to speak English. خب در اینجا ما استفاده کردیم of the girls. of preposition of با فریز استفاده کردیم و گروپ رو مشخص کردیم که در اینجا ما درباره گروپ از دخترها صحبت میکنیم. گروپ از دو دختر چی میکنیم؟ صحبت میکنیم. ما میتونیم اینو دیلیت کنیم. میتونیم بگوییم neither was able to speak English. در اینجا ما of فریز استفاده نکردیم و فقط distributive pronoun neither استفاده کردیم. اگر میخواین این گروپ مشخص بسازین، گروپ از اشخاص مشخص بسازین، گروپ از اشیا را مشخص بسازین، شما میتونین آوا، preposition آوا با یک فریز استفاده کنید. و اگر نمیخواین مشخص بسازین، شما میتونین preposition آوا با یک فریز delete کنین یا از بین ببرین. در اینجا گفتیم neither of the girls was able to speak English. هیچ یکی از دو دختر قادر به این نبودن که انگلیسی صحبت کنن. ما در اینجا گفتیم of the girls و مشخص ساختیم که درباره او دو دختر ما چی میکنیم؟ صحبت میکنیم. یا در این مثال گفتیم each of the pens works well. خب در اینجا modifying phrase ما است of the pens. preposition of استفاده کردیم با یک phrase of the pens. گروپ مشخص ساختیم. میتونیم بگوییم each works well بدون of the pens. چون گفتیم they can specify a group with the preposition of. distributive pronouns ضمایر توزیعی میتونه گروپ رو برام مشخص کنن اما با preposition of و یک فریز of phrase که برش در لسان انگلیسی میگن the modifying phrase. امی the modifying phrase میتونه delete شو، میتونه اضافه شو. میخواین گروپ رو مشخص کنین، اضافهش کنین در جمله. اگر نمیخواین گروپ رو مشخص بسازین، شما میتونین اینا را delete بسازین. در اینجا گفتیم each of the pens works well. هر یکی از قلم ها خوب کار میکنه. of the pens گروپ مشخص ماست. یا در اینجا گفتیم neither of the girls was able to speak English. هیچ یک از دو دختر قادر به این نبود که انگلیسی صحبت کنه. of the girls در اینجا چی است؟ ای در اینجا گروپ مشخص ماست. پس ما میتونیم که یک singular verb با distributive pronouns یا ضمایر توزیعی استفاده کنیم یا میتونیم با preposition of یک گروپ از اشخاص یک گروپ از اشیا را مشخص بسازیم. خب ما در کل درباره distributive pronouns یا ضمایر توزیعی صحبت کردیم و گفتیم که distributive pronouns ضمایر توزیعی در لسان انگلیسی به خاطر استفاده میشن تا درباره هر عضو یک گروپ به طور جداگانه یا به طور انفرادی صحبت کنیم که گفتیم اینا عبارتند از each, every, either و neither می باشن. each و every یک معنی میتن. معنایشان است هر یک. each, every. زمانی که میگیم either به این منظور که ما یک گروپ دو دانه‌ای داریم، یک دو گروپ از دو اشخاص یا گروپ از دو اشیا داریم. هر یکیش میتونه اولیش باشه، میتونه دومیش باشه. و neither یک گروپ دو دانه‌ای هیچ کدامش. neither هیچ یکی از دوتا. میتونیم بگوییم either، میتونیم بگوییم either، میتونیم بگوییم neither، میتونیم بگوییم neither. پس در لسان انگلیسی each, every, either و neither اینا تامشان distributive pronouns یا ضمایر توزیعی هستند و اینا را استفاده میکنیم تا درباره هر عضوی از یک گروپ چه اشخاص باشن یا چی هم اشیا باشن به طور جداگانه یا به طور انفرادی صحبت کنیم. خب درس امروزی همینجا پایان میرسه. امید است
در این درس تمام Distributive Pronouns یا ضمایر توزیعی آموخته باشین. و اگر کدام سوال درباره Parts of Speech دارین شما میتونید سوالتان در بخش کامنت بگذارین. ما به زودترین فرصت سوال شما را پاسخ میدیم. خب تا ویدیوی بعدی که من شمس رحمان صافی در خدمت شما قرار میگیرم. الله حافظ.